با سلام به شما عزیزان در ایران، هر کجای ایران کسی و هر کجای جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشسته اید. جمشید چالنگی هستم، در ساعت پیش رو با شما عزیزان خواهم بود. مرور خواهیم کرد، بررسی خواهیم کرد مهمترین خبرهای ایران و آنچرا که در عرصه منطقه‌ای و بین‌المللی در ارتباط با ایران و مردم ایران می‌گذرد. در ایران جنگ قدرت وارد مرحله تازه‌ای در نظام جمهوری اسلامی شده است. دامنه این جنگ به بیت رهبری میان آقای مجتبی خامنه‌ای و آقای حسن خمینی نوه آیت الله خمینی نیز کشیده شده است. آن سوتر در حالی که تلاش می‌شود از سوی جناحی در حکومت ایران تنش میان تهران و واشنگتن پایان پذیرد، جناحی دیگر همچنان میکوشد که شعار آنچرا که شعار مرگ بر آمریکا خوانده میشود زنده نگه دارد. امروز در نماز دولتی جمعه گفته شد، یکی از خطیبان بر این نکته تأکید کرد که شعار مرگ بر آمریکا ریشه در تشیع دارد. همزمان وضعیت اقتصادی ایران همچنان رو به وخامت بیشتری دارد. مؤسسه جهانی فریزر اعلام کرده است که ایران 16 پله در روند بررسی‌های این مؤسسه از نظر وخامت اقتصادی سقوط کرده است نسبت به سال پیشتر. و امروز سالگرد قتل ستار بهشتی بوده است، کارگر وبلاگ نویس. این در حالی است که آزار و اذیت زندانیان سیاسی همچنان ادامه دارد. با من و شما هستن در لندن آقای دکتر علیرضا نوری‌زاده و در واشنگتن آقای دکتر محسن سازدار. با من با شما خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. آقای نوری‌زاده، ببینید، همین امروز در نماز جمعه در تهران گفته شد که مرگ بر آمریکا ریشه در تشیع دارد. آقای احمد خاتمی امام دولتی نماز جمعه هم ایشون گفته که ما بخیر مرگ بر آمریکا رو ادامه میدیم، ضمن مذاکرات رو هم ادامه میدیم. در آستانه 13 آبان هستیم، سالگرد اشغال سفارت آمریکا در تهران. این جنگ رو به کجا داره؟ آیا به هر حال یک تصمیم گیری واحد خواهد انجامید برای تنش‌زدایی میان تهران یا واشنگتن، یا خیر پراکندگی بیشتر تشتت آرا و سرانجام بی سرانجام؟ با درود به شما جناب چالنگی و سلام و درود به دکتر سازگارای عزیز و همینطور همه بینندگان تفسیر خبر، به ویژه در خانه پدری. در آغاز برنامه خواهش می‌کنم، در آغاز برنامه اجازه بدید من سال روز شهادت ستار بهشتی رو یادآور بشم، دست اون مادر دلاور رو ببوسم و به همه عزیزان او، همه کسانی که این دلاور نازنین رو دوست داشتن، بیگناهی که بدون هیچ جرمی زیر شکنجه به قتل رسید، اونو یادآوری بکنم و همینطور تعداد زیادی از هموطنانی که در این فاصله کوتاه به قتل رسیدن یا اعدام شدن، چه اون سربازایی که در بلوچستان هدف حمله یک گروه تازه قرار گرفتند که خشونت رو اعمال میکنه، و چه اون انسانهایی که در زندان بودن و خیلی هاشون بی دلیل اعدام شدن، و اونایی دیگه هم
به جرمهای دیگری در زندان بودند. به هر رو حضورتون عرض کنم آقای چالنگی عزیزم، بارها در اینجا براتون گفتم شما با یک نظامی روبرو هستید که از سه صفت اصلی بیخبره، یعنی این سه صفت درش وجود نداره. یکی شجاعت، یکی صداقت که این دو صفت خیلی صفت مهم هست، و یکی انصافه. شما نگاه کنید، بله شما نگاه کنید، از آغاز انقلاب تا الان کجا این رژیم به مردم راست گفته؟ هیچ جا. کجا این مردم از خودش خلوص و صداقت نشون داده و کجا این رژیم انصاف داشته؟ یک روزنامه رو میبندن چون یه مقاله تحقیقی راجع به قدیر خم چاپ شده و مدعی میشن این مقاله اختلاف بین شیعه و سنی بود. حالا در مورد روابط با امریکا و گفتگوی با امریکا هم همینه. امسال اینا 13 آبان رو سعی میکنن شلوغتر از هر سال برگزار کنن، چون جرأت ندارن، شهامت ندارن به مردم بگن ملت ایران 34 سال شما رو فریب دادیم، 34 سال گفتیم مرگ بر آمریکا شما رو به سرمنزل مقصود و ترقی و تعالی میرسونه، بعد از 34 سال یک کشور ورشکسته رو دستتون گذاشتیم، اشتباه کردیم، الان به ما فرصت بدین این اشتباه رو جبران کنیم. چون چنین شهامتی وجود نداره، چون حتی به اندازه آقای خمینی آماده نوشیدن جام زهر نیستن، بنابراین باید دروغ بگن. یک آدمی که از ابتدایی ترین مبانی فکر انسانی فارغه میاد تو نماز جمعه میسته این حرفا رو میزنه. دیدم در کجای قرآن یا اسلام مرگ بر آمریکا گفته؟ آمریکایی وجود نداشت. آقای خمینی هم اول انقلاب گفت این آمریکا 2500 سال ما رو استثمار کرده. اینا نه تنها تاریخ نمیدونن، جغرافیا هم نمیدونن، هیچ چیز دیگه هم نمیدونن، فقط روزه بلدن بخونن. روزه خانهای بدی هم هستن، چون اون روزه خانهای سنتی قبل از انقلاب که شما و آقای دکتر سازگار هم حتما میشناختنشون، حداقل خودشون یه صداقتی داشتن. روزه رو که میخوند خودش هم متأثر میشد. اینجا الان بالای منبر میان جوک میگن و قصه مرغ و خروس تعریف میکنن. هیچ چیزی، من چه بگویم، رژیم دروغگو در برابر فشار اقتصادی ناچار شده جلو آمریکا سر فرو بیاورد و حالا میخواد جلو مردم بگه نخیر ما قول داریم، این اوباماست که میخواد دست گردن ما بیاندازه، ما اینجوری نیستیم. آقای سازگار با سلام به شما، در باشه. سلام و ارادت دارم خدمت شما آقای چالنگی، آقای دکتر نوریزاده عزیز و همه بینندگان گرام. شما این جناح‌بندی و این برخوردها را چطور تفسیر میکنید؟ آیا فقط دروغگویی این نظام هست یا مساله و منافعی هم اضافه بر این مسئله ریشه‌ای وجود دارد؟ بین این دو جناح دعوا بر سر چی هست نهایتا و ریشه‌های این دعوا؟ والا من اگر بخوام از حوادثی که این روزها داره در کشور میگذره تحلیلی ارائه بکنم، اولین نکته‌ای که به نظرم خیلی درس آموزه این است که ساختار نظام جمهوری اسلامی به گونه است که وقتی میخواد یک تصمیم جدی مثل مسئله اتمی و احتمالاً بهبود رابطه با آمریکا رو به اجرا در بیاره، تمام ارکانش به لرزه در میاد، همه اجزایش میریزن به جون همدیگه، و این در درجه اول ناکارآمدی ساختار این نظام و ولایت فقیه و قانون اساسی رو به نظرم نشون میده و اینکه نمیتواند مشکلات رو حل بکنه با مکانیزم هایی که حکومت های دیگه دنیا انجام میدن. نکته دوم به نظر من مسئله غیبت سوال برانگیز آقای خامنه ای است که سه هفته بیشتر بالکل غایب ایشون. حتی پیامی که دیروز برای همایش جمعیت در قم ارسال کردن بسیار بوداره، برای اینکه نوشتن بر اساس گفته های رهبری اون وقت حرفای قبلی رو تکرار کردن که باید جمعیت ایران بشه 150 میلیون، حرفایی که انصافا هم
بسیار مزخرف و غیر کارشناسان است. و بنابراین جای گمان زنی گذاشته که آقای خامنه‌ای کجاست. سایت دپکای اسرائیلی 3 گمانه رو مطرح کرده. اول گفته آقای خامنه‌ای احتمالاً مریضه، و دیروز تایمز لندن هم گفته احتمال مریضی و هراس از جنگ قدرت در ایران. احتمال دوم گفته یک سازش پشت پرده بین اوباما، پوتین و خامنه‌ای داره انجام میشه، صبر کرده اون به انجام برسه که خیلی بعید میدونم. و سوم که به نظر من این سومی میتونه بیشتر از همه واقعی باشه، مطرح کرده که احتمالاً آقای خامنه‌ای حرفی نداره الان بزنه، نمیتونه بیاد تو دهن اینایی که مرگ بر آمریکا رو راه انداختن بزنه، نه میتواند روحانی رو ضعیف بکنه برای اینکه درآمدش رو میخواد یه جوری برقرار کنه. به هر صورت نقطه دوم در کشمکش هایی که الان در تهران هست مسئله غیبت معنادار آقای خامنه‌ای است که حتی عید قدیر هم غایب بوده. نکته سوم به نظر من جنگ پوسترهاست، یعنی در تهران مؤسسه مو اوج که به سپاه وصله پوستر به در دیوار زد ضد امریکا، صداقت امریکایی، شهرداری کشید پایین، دوباره جنگ، دعوا از تو مجلس از این طرف اون طرف که نه، و حالا سر از مشهد پوسترها در آورده، سر از سبزوار در آورده، سر از شهر کرد در آورده. و این پوسترها نشون میده که دیروز من دیدم ستاد افسران جنگ نرم سپاه، حالا اصلا نمیدونم چه جور جایی، بیانیه داده که ما ضد امریکا، مرگ بر امریکا در دستورمونه، باید انجام میشه، پوستر رو ما ادامه خواهیم داد. و نکته آخری که میخوام عرض کنم، به نظرم از نقش سیاست خارجی هم نباید غافل شد، به خصوص بحثی که هفته گذشتم داشتیم، بحثی که روس ها در این میون دارند و اصلا دلشون نمیخواد که رابطه ایران با غرب به خصوص امریکا عادی بشه، نرمال بشه، به دلایل متعدد که با کارت ایران بازی میکنن، از جمله مسئله خط لوله گاز که در انحصار خودشون دارن برای اروپا. و بنابراین از به نظر من نقش اونها هم نباید غافل شد، چون به قدر کافی هم عوامل در سپاه و اطلاعات و جاهای مختلف دارن همونطور که شوروی نمیده آشفتگی رو آشفته تر. سیاست روسی که شما اشاره میکنید ادامه همون سیاست شوروی است، در آستانه گروگانگیری که خیلی معتقد بودن که اصلا دست شوروی بود که ما دانشجویان خط امام رو نشوند و برد سفارت آمریکا، و الان میبینیم که همین سیاست دنبال میشه در روسیه. اگر یعنی روسیه از عهد تزاری در عهد کمونیستی و در عهد جمهوری که الان هست، اولا هرگز همسایه خوبی برای ما نبوده، هرگز با ما حسن همجواری نداشته، ثانیا رژیم توطئه‌گری در کشور ما بوده و تسلط خوبی هم به عناصر مختلف داشته. به هر حال یادمون نرفته، درست میگین، حزب توده در و دیوار شهر رو پر کرده بود از اون حرف آقای مشکینی که سبب مرگ بر آمریکا از نماز بالاتر است، و کاملا نفت به آتیش اختلافات ایران و امریکا میریخت. و در حال الان روسیه پوتینی هم همین مسیر رو داره دنبال میکنه، و ایران رو واقعا مثل یک بچه بازی میده این آقای پوتین. و غربی هم همینجوری از بالا سر با هم کلی حساب کتاب دارن، که یکیش همین نصب دفاع موشکی تو رومانی بود و این داستان آقای اسنودن و غیره که این روزا در جریان. آقای نوری زاده، آیت الله علی خامنه‌ای کجاست؟ آقای دازداره میگید بله چرا خارج از صحنه است؟ ببینید آقای خامنه‌ای چند بیماری دارن، از این بیماری ها مدت هاست رنج میبرن. یکی آثار ناشی از اون انفجاری است که دست راست ایشون رو فلج کرد و شنیدم توأم با دردهای کشنده و بسیار سنگین. مسئله بعدی بیماری پروستات ایشون است که پزشکان، به خصوص اون تیم پزشکان چینی،
در سالهای اخیر موفق شدن مهارش کنن، ولی ایشون هر از گاهی تشریف میبرن به قصر رامسر و در اونجا تحت معالجه و معاینات ویژه قرار میگیرن. خب خدا خواست که چنین بشه دیگه، محمد رضا شاه از قصر رامسر بیاد، سید علی آقای خامنه ای تشریف برن اون تو. این هست. خدا خواست. بله خدا خواست، امریکا خواست، ملت خواست، حالا همه خواستن نمیدونم. ولی یه نکته مهم برای من جالبه، تو این وسط یه دفعه آقای مجتبی رو بیارن عکسش رو بذارن به عنوان که ایشون داره درس خارج میده. رژیم جمهوری اسلامی نه تنها مذهب تشیع رو به سخره گرفت، بلکه حوزه علمیه و مرجعیت رو هم واقعا به سخره گرفت. تو تاریخ میخونیم رضا شاه با روحانیون واقعی روابط نزدیکی داشت، از جمله مرحوم هاشق عبدالکریم حائری یزدی، بنیانگذار حوزه علمیه قم. و اون زمان به ایشون گفت آقا چندین هزار تا آدم یه چلوار میبندن و میگن ما آخوندیم، نه سربازی میدن نه. آقای حائری گفت امتحان میکنیم. و وقتی امتحان کردن 1000 نفر در کل کشور جواز داشتن ابا عمامه پیدا کرد. در این زمان شما الان نگاه کنید عکس انداختن از مدرسه علمیه آقای فلان در قم، شما با یه قصر روبرو هستی که اصلا بنای باشکوه و چلچراغ و چه وضعی، چپ و راست مدرسه درست کردن و این جوجه طلبه ها میان بیرون لقب حجت الاسلام و ثقت الاسلام و بعضا میرن قاضی میشن، اون مقام ویژه‌ای که چه اعتباری داره. آقا مجتبی هم هنوز مجتهد نشده، حالا آقا رو جواز اجتهاد بهش میدن کاری نداره، ایشون میاد و میشود مدرس خارج. مرحوم آقای شریعت مداری مدرس خارج بود، مرحوم حاج آقا رضا گلپایگانی مدرس خارج بود، مرحوم آقای مرعشی مدرس خارج بودن، اینا مراجع بزرگ قوم بودن، مراجع بزرگ درس خارج. الان آقای در قوم آقای شوبری زنجانی مثلا درس خارج داره، یا آقای در تهران آقا رضی شیرازی یا وحید خراسانی در تهران آقا رضی شیرازی، علارغم اینکه درس خارج میده نمیاد رساله بده، میگه نمیخوام مرجع بشم تو این شرایط. حالا شما فکر کنید آقا مجتبی شده مدرس خارج، اون شاگردی که پیش ایشونه، ایشون هم لابد هم سن و سال خود ایشونه دیگه، مثل خودش یا کم سن و سال تر، اینا رو چرا دارن میکنن؟ برای آقا مجتبی یک سابقه علمی درست کنن، یه سابقه مذهبی درست کنن. آقای خامنه‌ای باید بدونه همون جور که مبارک نتونست آقازادشو جای خودش بگذاره، ایشون هم محاله بتونه در ایران. آقای خمینی در سر آقای خمینی نرفت دنبالش، آقای خمینی هوشیار بود اینو میدونست، آقای خامنه‌ای نمیتونه این کارو بکنه. بنابراین به مصلحت آقا مجتبی است و به مصلحت آقای خامنه‌ای که آقای مجتبی همون مسیر خودشو بره، بره ریشش سفید بشه، مدرس بشه، بره در حوزه. ماشاءالله همه امکانات هم که دارن، تمام این کشور عظیم ایران در اختیارشون، زیر نگینشون، بذارن آقا مجتبی زندگیشو بکنه. شما آقای نوری‌زاده، البته من آقای سازگارو که همونیش میدونیم درس خارج چی هست، خود شما یک توضیح مختصری بفرمایید برای برخی از بینندگان که نمیدونن، چون وقتی به روحانیون گفته میشه علما و این درس خارج هم از بس برش تکلیف کردن احتمال داره خب بکنن ببینید علمی طلبه، بله در حد مثلا فیزیک هستی اگر اهمیت داره در این زمینه، نه ببینید طلبه برای روشن شدن که چه اهمیتش در چی هست این درس خارج. بله ببینید طلبه ای که میره به حوزه، اون اول که وارد میشه میره جامع المقدمات میخونه، که کتابیش عربی داره، عربی صرف و نحو یاد میگیره اینا، بعد الفیه میخونه که تمام قواعد نحو و صرف رو به صورت 1000 تا بیت شعر در آورده، بعد سیوطی میخونه، میاد جلو تا میرسه به کتاب فقه و میرسه به کتاب اصول و شریعت رو میخونه، مباحث معاملات و عقود و نکاح و طلاق و نجاسات و غیره رو میره تا آخر اینا.
وقتی اینها رو گذروند و از عهده امتحاناتش توسط مدرسین که خودشون مجتهدن برآمد، بهش اجازه اجتهاد میدن. ولی این آدم هنوز مجتهد شناخته نمیشه تا درس خارج نره. درس خارج چیه؟ علمای بزرگ خارج از دروس حوزه، خارج از اون کتاب ها و چیزهایی که همه میخونن، یک دروسی میدن مثل حاشیه بر عروه، کتاب عروت الوثقی. خب همه مراجع بزرگ حاشیه نوشتن، اینو میان موضوع بحث قرار میدن. یا مقولاتی بالاتر که مرحوم آقای آیت الله سید محمد شیرازی در درس خارجش راجع به فضا صحبت میگرد مثلا، یا حتی مسائل سیاسی روز در درس خارج مطرح میشه، چون فیزیک هسته‌ای مثلا مطرح میشه. حالا فیزیک اتمی رو آقایون نمیدونن و البته ما یه دکتر طه هاشمی داریم در قم که روزنامه هم در میوید، ایشون پزشکه، یا آخوند پزشک هم داریم، ولی حالا فیزیک اتمیشون رو من نمیدونم، چون اینا با یاقدوس اتم هم میشکنن. اما کلن خدمتتون عرض میکنم اون طالب علمی که در درس خارج حاضر میشه، وقتی درس خارج که هیچ وقت هم تمومی نداره، یعنی ادامه داره، مباحث هست، اون وقت میتونه بگن بله آقا مجتهد شده. مجتهد جامعه و شرایط هم زمانی میشه که در حد فتوا صادر کردن دانش داره. البته الان که ببینیم مسخره کردن بیچاره این آقا صادق روحانی رو، نامه براش میدن، ایمیل میزنن، حاج آقا ما با دختره در اینترنت با هم گفتگو میکنیم، آیا ضروری سیغم بکنیم ایشونو؟ حاج آقا هم مینویسن البته خیلی بهتر سیغش کنیم تو اینترنت. بله حالا میخوام درس ولی میگم غرض این که علمای قدیم خب تفاوت داشتن، معرفت داشتن، دین داشتن، به خدا و پیامبر اعتقاد داشتن. آقای سازگار، ببینید اشاره کردم به زمان آقای خمینی، یا دستکم آقای احمد خمینی، شخص خود ایشون در تلاشی بود برای اینکه قدرت رو به اصطلاح در دست بگیره، شاید به همین دلیل هم بود از صحنه سیاست و روند سیاسی حکومت ایران کنار رفت یا کنار گذاشته شد یا محدود شد. الان آیا شرایط جوری هست؟ فرض کنید آقای خامنه‌ای به هر حال انسان، روزی از اون جهان رفت، کجا رفت، وسیب اعمالشون داره، که بشه به همین سادگی آقای مجتبی خامنه‌ای بشینه جاییشون؟ صحنه آیا اینقدر استحکام داره مثل زمان فوت آقای خمینی؟ آقای رفسنجانی دست ایشون رو بگیره بذاره اونجا اون یکی جا بجا کنه، همین چجوری صحنه این قدرت چه برداشتی پیدا خواهد کرد در عرصه پس از خامنه‌ای؟ به قول امریکایی‌ها میگن این سوال $1,000,000 به اصطلاح $1,000,000 question خیلی خیلی سوال اساسی است، و اینکه سرنوشت جمهوری اسلامی چگونه میشه، چون آقای خامنه‌ای در واقع به گفته خودش ولایت فقیه مفهوماً و مصداقاً عمود خیمه جمهوری اسلامیه، به خصوص این که نوع مدیریت ایشون در این 20 و چند سال به گونه‌ای بوده که تمام سرنخ‌ها دست خودشه، یعنی گاهی 3 رده پایین‌تر مدیریتی به یه بازجوی اطلاعات یا یه فرمانده سپاه در یه بخشی یا شورای تئاتر در وزارت ارشاد ایشون مستقیم دستور میده، مستقیم هم ازش گزارش میگیره. بنابراین مدیران میانی در دوره رئیسی رهبری ایشون به شدت تضعیف شدن، نوعا آدم های بیشخصیت و بیپرنسیپی توی رده های مدیریتی قرار گرفتن، برای اینکه باید میپذیرفتن از بالا سرشون دستور بدن و هیچ کاره باشن. در نتیجه ساختار و سیستمی که ولو نیمبند هم وجود داشته بیش از پیش متلاشی شده، بنابراین خیلی به شخص ایشون متکیه. و اون وقت شما ببینید تو این هفت‌شنبه بازار سیاست ایران که سگ میزنه گربه میرخصه و آشفتگی که ما داریم، گفت مبارک خیلی خوشگل بود، آبلم در بود، یعنی
خیلی کم دعوا بود. آقا مشتبه خامنه‌ای هم دنبال این است که بیاد رهبر بشه و عکسش رو چاپ کنن که داره درس خارج فقه میگه، بنابراین لابد مجتهد و آیت الله است. ضمن اینکه ایشون یه حجت قوی هم داره، اونم حسین طائبه، در دستگاه اطلاعاتی و زور و زندان و آدمکشی و شکنجه، کسی که در واقع پشت کودتای انتخاباتی سال 88 و جنبش سبز و سرکوب ها بوده، شخص آقای مجتبی خامنه ای. و اون طرف اون وقت ما حسن آقا خمینی رو هم داریم که بالاخره بیت آقای خمینی دارن سعی میکنن ایشون هم یه جوری مطرحش کنن، بلکه اگه قبای رهبری خواستن بدوزن تن ایشون بکنن. به همین دلیل الان یه کشمکش پنهانم سر تصاحب بیت آقای خمینی هم در گرفته، یعنی این جنجالی که سر خانم نعیمه اشراقی نوه آقای خمینی در آوردن، یه پاشم این است که میخوان بگن که بساطی که آقای انصاری و بازماندگان آقای خمینی دارن لیاقت نداره، باید از دستشون بگیریم. جالب جالب آقای شجونیه که اخیر پریروز ایشو گفته بود که آقای تمام فامیل آقای خمینی، خیش و قوم آقای خمینی ضد انقلابه، یعنی الحمدلله یه انقلابی شده که بنیانگذار و رهبرش همه فک فامیلش به گفته آقای شجونی خودشون ضد اون انقلابه. چرا این حرفا رو میزنم؟ برای اینکه و از تو سپاه هم داره خیلی این حرفا در میاد، برای اینکه میخوان اون به اصطلاح اتوریته و قداستی که بیت آقای خمینی داشت رو بگیرن، بلکه بتونن بریزن به حساب آقای مجتبی خامنه‌ای. به هر صورت ببینید، من بحران جانشینی در جمهوری اسلامی رو بسیار سخت‌تر از بحران جانشینی حتی در تمام ادوار تاریخمون میبینم، به دلیل اینکه اقلن بحران جانشینی رو با پدر پسری در سیستم سلطنتی حل میکردن، اگرچه ما هر وقت شاه مرگی داشتیم یه بحران بوده توی حرم و توی جانشینان، ولی در جمهوری اسلامی این بحران الان با تشتت قدرتی که هست، رقابت هایی که هست جدیتره. آنچنان که دیدیم احمد آقای خمینی هم که داشت برای خود خواب و خیال میچید، آدم مهره میگذاشت که میدونه آقای خمینی سرطان داره که ایشون مرد بلکه خودش رهبر بشه، به سرعت ناکام شد و نتوانست به مقصود برسی، یک سال بعدم فوت کرد یا فوتون نداشت از اون چیزهای تاریخ، در واقع ابهامات تاریخ. ولی به هر صورت مسئله آقای خامنه‌ای و بیماریش یا مرگش یا هر چیزی، مسئله بحران جانشینی رو با این آشفتگی که داریم به شدت به صورت یکی از بحران‌های جدی مملکت در میاره. بحران جدی خواهد بود، بحران جانشینی آیت الله خامنه‌ای، اونچه که آقای سازگاره در این زمینه بود. آقای نوری‌زاده تفسیر شما رو می‌شنوم. کاملا درسته. اولا من اینو بگم در مورد آقای احمد خمینی هیچ ابهامی وجود نداره، ایشان را میراندن. من هم نامه آقای سعید امامی رو دارم، دیدم و منتشرش کردم، و هم از خانواده خود مرحوم احمد خمینی گفتن به من مستقیما، و آنچه هم که من اول نوشتم در روزنامه الوطن بعد آقای باقی در ایران دنبال کرد. آقای احمد خمینی رو کشتن و دستور صریح آقای فلاحیان بود و آقای سعید امامی هم اجراش کرد. بارها مطرح شده و شما اشاره کردید. بله، ولی اگر الان آیه حالا عرض می‌کنم نه بله وضعیت احمد الان میرسه صحنه همونه. ببینید آقای خامنه‌ای قدرتمند سپاه اما قدرتمندتر از اون زمان. بله، آقای خامنه‌ای در نظر داشتن، در پیش نظرشون بود که آقای شاهرودی رو، سید محمود شاهرودی رو بیارن به میدان. ایشون رو در مجلس خبرگان قبلی عنوان کردن، بله مجلس خبرگان قبلی بود، مطرح کردن و آقای رفسنجانی به شدت مخالفت کرد و ایستاد و اجازه نداد این موضوع در ابعاد وسیع‌تر مطرح بشه. یک مسئله قائم مقامی رو که خود آقای رفسنجانی به نوعی مطرح کرده بود، زمانی که متوجه شد ممکنه سراغ شاهرودی بره جلوش ایستاد. هیچ فردی در جمهوری اسلامی وجود نداره الان که اجماع در دور او باشه به عنوان که ولی فقیه بشه. بالاتر از این،
ملت ایران زیر بار ولایت فقیه نخواهد رفت. ولایت فقیه با آقای خامنه‌ای برچیده خواهد شد و بنابراین اینا زور زدنه. اصلاح طلبا میگفتن آقای خاتمی رو به عنوان ولی فقیه انتخاب بکنن چون آدمی است خصلت دموکراتیک داره و آدم معتقد به فرهنگ باور به اعتقاد به محترم داشتن رأی دیگری داره، او میتونه بساط ولایت فقیه رو عملا برچیند بدون مداخله، یک مقام نمادین بشه بعدش هم برچه. اینم محاله، یعنی محاله این استراکچر جمهوری اسلامی اجازه به خاتمی بده جلو بیاد. بنابراین دو تا میداندار میمونن که شاخ و شانه میتونن بکشن، یکی حسن خمینی است، یکی مجتبی خامنه‌ای. یعنی اینی که آقای سازگارا میگه درگیری شدیده، بسیار شدیده و محال حسن بذاره مجتبی ولی فقیه بشه. و پاسداران اینجا چه موقعیتی داره؟ من فکر می‌کنم بله قدرتمندتر از سپاه پاسداران، قدرتمندتر از زمان آقای خمینی بسیار. و سپاه پاسداران ضمناً بخش عمده اقتصاد ایران در دست شد و این رو هم می‌دونیم که به قول کوچه و خیابان پاکشیر نبات هم حلقوم هیچ کدوم از این روحانیون نرسیدن، هر جایی که لازم باشه کاملا کنار می‌ذارن. ببینید جناب چالنگی، جناب چالنگی سپاه بخشی از قدرت رو میخواد، البته تاییدشون همه قدرت رو میخوان و سپاه هم زیر بار این نمیره که سید مجتبی یا سید حسن بیاد بهش دستور بده. حالا ماجرا آقای خامنه‌ای بعد از جنگ بود، یه شرایط ویژه بود، ولی اینا زیر بار کسی نمیرن. افرادی که تو صحنه هستن هر کدومشون به نوعی چنان دیسکردیت شدن، بی آبرو شدن توسط خود ارگانهای جمهوری اسلامی که هیچ کدوم این اصلا ارزش این رو ندارن. چی آقای مصباح یزدی رو بیان بکنن ولی فقیه که خود در داخل ایران راجب فساد اخلاقی ایشون و فساد مالی بسیار گفته شده، دونه دونه شون رو ببینید همین حالت رو دارن. بنابراین به نظر من ولایت فقیه از همکنون باید فاتحهش رو خوند و آماده این رو داشت که به میمنت و مبارکی سایه این بدعت از سر ملت ایران برداشته بشه. اون وقت ما مشکلی برای ایجاد تحول نخواهیم داشت. من خبر گفتهای آقای نوری‌زاده توضیح رو اضافه کنم در مورد آقای خاتمی که خود ایشون بعدها حمایت یا تعهد خودشون نسبت به ولایت اعلام کردن در سخنرانی که بعدها روی این شدید و گفتن مخالفتشون با آنچه که دموکراسی غربی ایشون خوندن هم اعلام. اما آقای سازگارا این در حوزه قدرت هست که توانایی برای جانشین ساختن کسی به جای آقای خامنه‌ای رو نداره، همونطور که شما به آقای نوری‌زاده اشاره کردید. بیرون از دایره قدرت در اردوگاه مردم که وضعیت جریانات رو به چه سمتی داره، زمانی که الان بشه پیش بینی کرد که میرسه به جایی که آقای در غیبت آقای خامنه‌ای. من یه نکته را اول عرض کنم. یکی دیگه از مشکلات وضعیت سیاسی ایران این است که خود سپاه پاسداران انقلاب اسلامی هم سازمان یک پارچه‌ای نیست. خود سپاه هم با این تنوع فعالیتی که در این سالیان پیدا کرده بسیار سازمان آشفته است که مثلا میگم آقای عزیز جعفری روی سازمان اطلاعات سپاه که دست آقای طایبه هیچ اشرافی نداره. سهل است حتی بحث کم کردن بودجش که مطرح بود، هفته گذشته یک سرداری پا پیش گذاشته بود به گفته بعضی سایت‌ها گفته بود اصلا خرج اطلاعات سپاه من میدم. و شما ببینید چه جور سازمان آشفته است که ده جور فکر توش هست. یا مثلا آقای قاسم سلیمانی و نیروی قدس اساسا برای بقیه بخش‌های سپاه اصلا تره خورد نمیده و این هم خودش باز یک آشفتگی دیگه. سازمانی که یک جاهای درگیر قاچاقچیگری و بیزنس‌های غیرقانونی است، یه بخشایش
تو پروژه است، یه بخشایش کمپانی داره، یه بخشایش اطلاعاتی آدمکشه و همه جور ساختار. یه بخشایش هم آدمای محترم و پاک و سالمی هستن که به شدت هم ناراحتن. لذا ولی چه میکنن در اونجا هنوز معلوم نیشین آدمای محترم. خیلی هاشون بازنشسته کردن، خیلی از بازنشستگان سپاه آلوده شدن، خیلی هاشون هم نشدن، خیلی هاشون سردرگمن. و واقعا میگم آقای چالنگیر، خود سپاه هم سازمانی است که میتواند در کشور اسباب نه فقط سازمان جمع کننده و تعیین کننده قدرت نباشه، بلکه خودش یه قوزی بالای قوز و تشتت بیشتر. چون این جمله خیلی طول کشید آقای سازگار، اون قسمت دوم رو مفصل بفرمایید که مگر یه جمله بشه که این دایره قدرت بیرون از دایره قدرت، اردوگاه مردم، آیا آخرین شانسی که به حکومت داده شده گفته برقی ها به نظام انتخاب آقای روحانی شد؟ نه، برحال مردم والا صحبت از آخرین کردن دشواره، ولی به هر حال کاملا دیده شده در کشور حوادثی مثل همین انتخابات، جنبش سبز، سرها مورد پیش اومده، کاملا نشان میده، سنجش افکارها نشون میده که مردم، بخشای بزرگی از مردم، درصد بالایی از مردم، بعضی سنجش افکارها تا 94.5% نشون میده به شدت از حکومت ناراضیان، به شدت از ساختار جمهوری اسلامی بیزارن و هر وقت هم فرصت پیدا میکنن مخالفت خودشون نشون میدن. و خواستهای طبقات مدرن جامعه ما مثل آزادی ها، حقوق بشر، دموکراسی، روبه دنیا بودن، روبه مدرنیته بودن، روبه اقتصاد بازار و جوشیدن با دنیا بودن، خواستی است که به خوبی در بین اقشار گوناگون جامعه دیده میشه. بنابراین در این کشمکش‌های درون حکومت مردم کاملا در جبهه دیگه قرار دارن که به قول معروف میخوان سر به تن هیچ کدومشون نباشه وقتی پاش میفته. بنابراین من فکر میکنم امثال آقای خاتمی که حالا ذکرش رو آقای نوریزاده کردن، اگر زمانی بخواهند نقشی بازی کنند به نفع جامعه و کشور، شاید بهترین نقش این باشه که به رفراندوم و افکار عمومی رجوع بکنند، دعوت کنند، پافشاری کنند که در اون مردم بتوانند راجع به کل نظام، کل قانون اساسیش، کل ولایت فقیه آره و نه مجددی بگن که بشود کشور را آروم منتقل کرد. بر سر قدرت چه خواهد آمد پس از آیت الله خمینی؟ قدرت سیاسی، نه آقای نوریزاده حتما، قدرت عزیز ما در لندن که اون چه قبل از آیت الله خمینی و چه قبل از آیت الله خمینی و چه بعد از آیت الله خمینی همچنان قدرت ما در دفتر لندن خواهد. همکارمون در اونجا آدم نازنین میخواهد با قلب پاکی کرده، کاش شاهوان قدرت سیاسی نیست، قلب نازنین قدرت ما رو میداشته، قدرت همکارمون. با شما خواهیم بود تا لحظاتی دیگر از لس آنجلس. تفسیر خبر، شبکه تلویزیونی ایران فردا. آقای نوریزاده، در ایران همزمان با این که تلاش میشه تنش‌زدایی با واشنگتن برقرار، ویترین آراسته ای رو در برابر غرب یعنی نشون بده، میبینیم که روند خشونت همونطور ادامه داره. در سالگرد قتل ستار بهشتی باز میبینیم مشکلاتی ایجاد میکنن. منصورتر و پیش از اون میبینیم در بلوچستان، بله، کشتن مردوانان اگر واقعا اونطور بوده که دو گزارش های بیطرفانه هم تایید کرده کار نادرستی بوده، اعدام زندانیان، انتقام جویی از زندانیانی که در زندان هستن و بقیه مسائل. آقای حسین رونقی وضعیت جسمانی بسیار بدی داره،
نمونه ده ها زندانی که همین وضع دارن، ارجنگ داوودی، کاظمینی بروجردی و بسیاری دیگه و همین این آدم ها چجوریست؟ این رو چطور مثل این که از 23 بهمن این روند خشونت که آغاز شد آن افتخیزی داشته ولی از این نرفته. ببینید جناب چالنگی، آنچه در بلوچستان اتفاق افتاد، حالا جیش العدلی که اومده جای جندالله رو گرفته، خب کاریست از هر نظر قابل محکوم بودن، برای اینکه این سربازای وظیفه‌ای که در نیروی مرزبانی خدمت می‌کردن، این بیچاره‌ها که مشکلی نداشتن، اینو مرزا رو باید حمایت کنن، باید پاسداری کنن و وظیفه شونه، اگر انجام ندن توبیخ میشن، تنبیه میشن. حمله به اینا البته دو روایته، یه روایت میگوید نیروهای مرزبانی سراغ جیش العدل رفتن، روایت دیگر میگوید جیش العدل بهشون حمله کرده. به هر حال اتفاق خونینی بود، بسیاری از خانواده ها عزادار شدن. رژیم ناقابل جمهوری اسلامی، رژیمی که در همه عرصه ها ضعیف عمل کرده جز کشتار مردم بیگناه، میره در زندان 16 نفر بلوچ و یه نفرم در لرستان، آدمایی که به جرمهای قاچاق چایی، قاچاق سیگار، حالا مواد مخدرم توش بوده، یا به جرم این که در نماز جمعه رفتن مثلا حاضر شدن که سخنران نماز یک انتقادی هم به نظام کرد، اینا در زندان میارن با کمال وقاحت اعلام میکنن اینا گروگان ما بودن، ما از اولم گفته بودیم، و اینا رو اعدام میکنن و یادشون میره ای کشته کرا کشتی، تا کشته شدی زار، تا باز که او را بکشد آن که تو را کش. اینو یادشون میره. از روز اول آقای خمینی وضو با خون گرفت و این وضو با خون گرفتن ادامه پیدا کرد و داریم میبینیم تا امروز چند نفر کشته شدن. و این حمله به فعالان سنی در بلوچستان، در کردستان و همینطور هموطنان عربمون، عرب ایرانیمون، اینا نگران کننده است. تو گویی نظام با تمام قدرتش میخواد جنگ شیعه و سنی را بندازه، با همه قدرتش میخواد جنگ مذهبی و نژادی در ایران به راه بیاندازه، و غافل از این. شما بیانیه جیش العدل رو بخونید و ملاحظه میفرمایید که انگار جیش العدل شده مدافع اهل سنت در جهان، که بله ما اومدیم در برابر جنایات رژیم در سوریه، مداخلاتش در بحرین، در کشورهای حاشیه خلیج فارس، آمدیم انتقام بگیریم. باش خیلی بده، این ابعاد این جنگ رو وسیع میکنه. بله آقای نوری‌زاده، ببینید بله بسیار شما محکوم و ملامت کردید، اما همین امروز در نماز دولتی جمعه، امام دولتی جمعه آقای احمد خاتمی کلی شعار علیه آمریکا، کلی این حرفا، و بعد راجع به این مقاله‌ای که چاپ شده صحبت کرده، حالا گفته که بسیار قلم ها رو باید شکون بزنید، قلم ها رو بزنید تا کسی عوض این کارا رو نکنه، بدون مقاله این که بسیار قدید میگه. بعد اونها میگه ملت ایران یک پارچه، این ملت ایران یک پارچه علیه آمریکا ایستاده، برای پاسداری مقدسات میشه ایستاده. این من قضیه همون اشکال داره که جیش العدل به گفته شما، این ملت ایران درش کرد هست، بلوچ هست، ترکمن هست، مسلمان هست، شیعه هست، سنی هست، بهایی هست، مسیحی هست، یهودی هست. میدونی از این من چه کاری برای بقیه کرده، برای همون بلوچستان، این تخم نفاق و نفرتی که در اونجا کاشته شده و رو به رشد یا جایی. حتی آدمی مثل مولوی اسحاق مدنی، امام جمعه زاهدان، یا آدم معتدلی هم هست، با رژیم هم سر جنگ نداشته، گویی که بسیاری از اقوامش اینا کشتن، فغان او هم بلند میشه، به صدا در میاد. بعد جالبه آقای علی جنتی برای توجیه تعطیل روزنامه بهار، توقیفش،
میگه بله اینا حرفایی زدن که اختلاف بین شیعه و سنی رو زیاد میکنه. چی گفتن برادر؟ اومدن گفتن آقای قروی یه آدم محترم از دوستان مهندس بازرگان اومده یه مقاله علمی نوشته که آقا درسته ما شیعیان معتقد به حضرت علی هستیم، اما واقعیت تاریخی چیز دیگه است. بحث کرده راجع به قدیر خم و مسائل. شما بدید اینا چه بازی را انداختن. چرا؟ به محض اینکه اینا حس میکنن کلامی حقیقتی گفتهی باعث تزلزل جایگاه اونا میشه در دکانداری دین و این بازی هایی که در میارن برای فریب مردم، امامزاده فلفلی، امامزاده بیژن، اخیراً یه امامزاده مسیحی هم پیدا کرد. وقتی اینا این کارو میکنن، بله، وقتی فریبکارن، طبیعتاً این فریبکاری، خب ایشون روی جلوی خطابش نوشته ولایت فقیه، همان ولایت رسول الله. در کجای دین اسلام این آمده که این آقایون دارن میگن؟ یا ضدیت با امریکا در قرآن آمده؟ میخوام بگم وقتی مبنا حق بازی و فریبکاری است، همینه که میبینیم دیگه. آقای احساس داره الان در همین موضوع اصلا مسئله ایران کشور کم آبی است، خانه زاینده بالا پایین شده در حال خشکیدن، کارون هم وضعیتی داره که میدونیم، اما برای مثلا جریان یافتن دوباره زاینده رو تونل جلیل کهره، یعنی راه حل ها ظاهرا اختلاف ایجاد اختلاف شده. الان در حال حاضر می‌بینیم در اهواز اعتراضاتی هست نسبت به این موضوع. چرا شفاف و روشن نمیان راه حل هایی که عملی باشه؟ ببینید ایجاد اختلاف بین خوزستانی های نازنین و اصفهانی های نازنین، هموطنان همدیگه هستن. چرا شده؟ یزدی ها و اصفهانی ها بر سر آبی که از زاینده رود به یزد داده بودن یا هر جای دیگه ایران. مدیریت آب آقای چالنگی امر جدی است در ایران، 2500 سال امر جدی است و 75-76 میلیون جمعیت کشور الان زیاده برای مقدار آبی که ما داریم. تنها چاره این است که از آب موجود بتوان تکنولوژیک بهینه و علمی بهره برداری کرد. آنچه که مدیریت آب در کشور در پیش گرفته بیش از هر چیزی هدر دادن آب. ما از مجموع آبی که داریم شاید حدود 30% مهار شده است، اون هم کمتر از 13-14% درست بهره برداری میشه. به همین دلیل اگر بخواهد آب موجود کشور که سالی 90-91 میلیارد متر مکعب میشه، مجموع نزولات آسمانی ما با سطح و لرزی و تحت و لرزی بخواد درست بهره برداری بشه، احتیاج به سرمایه گذاری داره، احتیاج به روش های نوین آب یاری داره و این متاسفانه غایبه. الان وزارت نیرو، وزیر نیرو دادش در اومده که اساسا دوره احمدی نژاد منابع اختصاصی وزارت نیرو که از درآمد برق و غیره بوده برداشتن صرف پرداخت نقدی یارانه ها کردن. وزارت نیرو حتی منابع خودش رو هم دیگه نداره. مسئله کمبود سرمایه منهای سوء مدیریت موضوع دیگری است که امکان بهره برداری بهینه و درست رو از منابع آب نمیده. به همین دلیل هم آینده آب در کشور و آینده هوا در کشور، یعنی دو عنصر حیاتی برای هر موجود زنده از جمله آدمیزاد، دو دورنمای تیره‌ای داره که زندگی رو به مردم عادی، مردم کوچه و بازار و غیر کوچه و بازار تنگ و تلخ میکنه، انواع نزاع‌ها در میگیره و به نظرم این حکومت با گرفتاری‌هایی که داره الان امکان حل این مشکل رو نداره. این رو اضافه کنم واقعاً ورای همه این مشکلات سیاسی که در درون این نظام نهادین است، یک بمب ساعتی الان در ایران داره کار میکنه که با زمان فوت آقای خمینی خیلی فرق میکنه و اون بمب ساعتی مشکل اقتصادی است که در کشور به وجود آمده. مشکلی که به قول اقتصاددانا رسیده به یه جایی که ارقام
کلان اقتصاد کشور امکان هر لحظه فروپاشی ارکان اقتصاد رو داره. خب در همین زمینه آقای سازگار اشاره کرده مسئله اقتصادی، همین رو داده مؤسسه جهانی فریزر این یک گزارش جدیدی بیرون داده که بین 144 کشوری که بررسی کرده، باز این یک گزارش سال پیش داده بود کمتر داده که نسبت به اون موقع ایران 16 تله یا 16 تله به قول علما اومده پایین کرد، یعنی رفته به وضعیت که بین 144 تا از نظر وضعیت اقتصادی اینها رسیده به 111. در متن گزارش این مؤسسه اعلام کرده، مؤسسه بیترد از نظر سیاست، که ابعاد فساد در ایران یکی از علل این وضعیت رو گفته فساد. مراکز فساد در حکومت ایران کجا سایه میده؟ بیت رهبری سپاه کجا؟ ببینید اونا کجا میده که ایران در سراشیب سقوط و فروپاشی اقتصاد؟ اولا آقای چالنگی، اصلا نباید الان رو با قبل از سال 57 مقایسه کنیم. ما بین سال 42 تا سال 55 رشد اقتصادیمون از دو رقمی کمتر نشده. این گزارش هایی که دکتر فرابخش تهیه کرده نگاه میکنید، دادم واقعا پشتش میلرزه که ما چه فکری کردیم مملکتمون رو اونجوری تحویل دادیم. کاری ندارم، الان رو به اون وقت نباید مقایسه کرد به هیچ وجه. الان یک حکومت سوء استفادگر با مجموعه های فاسد مافیایی، آقای زنگنه، اینو واقعا میگم و باز همینجا هم میگم، حداقل از او باید قدردانی کرد. از روزی که رفته وزارت نفت، ما یه فهرستی از این فاسدای وزارت نفت رو شروع کردم تو برنامه خودم معرفی کردم. سه روز قبل داشتم نگاه میکردم، 27-28 نفرشون آقای زنگنه بیرون کرده. اینا فاسدهای وابسته به سپاه، وابسته به رستم قاسمی، قبل از اون میرکاظمی، اینا کسایی بودن که غارت کردن ثروت ملی رو. و این فقط در شرکت نفت نیست، شما در همون قرارگاه خاتم الانبیا در مسئله پارس جنوبی که هفته پیش هم صحبتشون میکردیم، سوء استفاده های کلان کردن. در بخش رفاه، تامین اجتماعی، مسئله خاروبار، وزارت جهاد کشاورزی، وزارت بهداشت، وارد کنندگان دارو بشن سه تا برادر. ببینید مملکت این زمان قاجاریه تیولداریه، تیول میدن به یکی، میگن آقای خامنه ای نان و پنیر میخوره. من بارها گفتم ای کاش غذای آقای خامنه ای رو از مکسیم پاریس، یا حالا ایشون اسلامی میخواد، از یلدزدار لبنان میآوردن، از معروش لندن میبردن، ولی در دفترشون این اتفاقا نمیافتاد. 65 میلیون دلار پول تیاره رو داماد ایشون پسر آقای محمدی گلپایگانی با اون دلال سوری خوردن و آبم روش بردن، نه هواپیمایی در کاره نه چیزی. این اتفاق هاست که جامعه ما رو تبدیل به یه جامعه دوزده کرده. جامعه ما دوچار دوزدگیه. از یه آخوندی که از حوزه میاد بیرون میشه امام جمعه یالغوزاباد تا مراجع کبار همه مشغول دوزی هن. یکی شکرفروشه، یکی کارخانه کاندوم داره، یکی کارخانه لاستیک داره، این هم شغل مراجعمون. خب میخوان چیکار بشه؟ الناس و علالدین ملوک هم میخوام چجوری با این برخورد؟ مراجع همشون درس خارج هم خوندن دیگه؟ بله همشون درس الان هم مشغول خارج کردن هم. بله البته اشاره کردن آقای زنگنه چنین کرد، آقای زنگنه زمین هم گفته که ما صلاح نیست الان کولای بلوکی شده نفت رو اعلام کنیم چه قطع هست و کی هست و چی هست. به اضافه اینکه اون چی که شما گفتی شاید بشه تعبیرش کرد به اینکه اگر حکم شود که مست گیرن در شهر هران که بله، ولی به هر حال ببینید آقای چالنگی، ما حالتی نمیخوایم بگن عداوت و دشمنی است. آدم یه جای یه کار خوبم میبینه تایید میکنه. زنگنه منظورم آقای زنگنه نیست، نه میگم حالا اون اقلا فساد تا کجا رفته؟ خیلی زیاد تا به فلک. حالا زنگنه تو یه گوشه ایش یه کاری کرده، حالا خدا میدونه بتونه پایان ببره انجام بده. اون آقای هامانه بود سرپرست وزارت نفت شده بود، اون بدبخت رو نذاشتن، چون به محضی که اومد مافیا علیش بلند شد. بعد امیدواریم کسایی که جای این افراد اخراجی میان آدم های پاک باشن، آدم های واقعا مردم باشن و مدت دیگه باز
به همین آدمای اخراجی تبدیل نشده باشن، دست برای نیاید گونده ای داشته باشن. بله امیدواره. آقای سازگار در همین زمینه و اینکه در رغم تلاشایی در واشنگتن برای تنزلزایی یا هرچی که هست، می‌بینیم که ناباوری همچنان ادامه داره در کنگره و سنای آمریکا، در نمایندگان سنای آمریکا که وقت تلف میکنید پوسهشون و حرفشون به اوباما. بله این ناباوری هم دلال خودشو داره بابا. یک جنگ بیشتر کردن بفرمایید. یک جنگ تماشایی در واشنگتن این روزها در جریان، یک طرف سناتورهای آمریکایی قرار دارن و مجلس نمایندگان، یک طرف دولت اوباما قرار داره، یک طرف جامعه یهودیان آمریکاست که ابراز نگرانی میکنن، یعنی همون جامعه ای که عملا پشت اسرائیل هم هست و به نوعی 60 سال 70 سال پیش اسرائیل اصلا درست کرده. ماجرا این است که سناتورهای آمریکایی، آقای منندس که رئیس کمیته روابط خارجی سنای آمریکاست و از حزب دموکرات هم است، هم حزب آقای اوباماست، هفته گذشته اعلام کرد که این لایحه جدید رو ما تصویب خواهیم کرد و فروش نفت ایران رو میرسونیم به 500,000 بشکه. اونی که مجلس نمایندگان، مجلس پایین دستی تصویب کرده میرسونه به صفر. یک کمی تخفیف دادن ولی چیزهای شدید و غلیظ دیگه ای رو دارن توش میگنجونن، از جمله راجع به فرکانس‌های ماهواره‌ای که ایران غیرقانونی تولید میکنه و در واقع سعی میکنه که پارازیت بفرسته روی فرستنده‌های ماهواره‌ای که سلامت مردم هم در خطر میندازه. بنابراین سنا، کمیته روابط خارجیش، کمیته بانکداریش مصرن که این لایحه جدید رو تصویب کنن. یهودیان امریکا هم میگن که حکومت ایران وقت تلف میکنه و باید این لایحه جدید تصویب شه. دیروز کاخ سفید صدا کرده بوده چند نفر از سرانشون و خانم سوزان رایس که مشاور امنیت ملی امریکاست باهاش صحبت کرده ولی ظاهرا قانع نشدن، به اضافه اینکه حالا در سمت دولت آقای بایدن معاون و وزیر خارجه و وزیر خزانه داری دیروز پنجشنبه رفتن توی سنا، سعی کردن سران سنای امریکا رو قانع کنن که فرصت بدید به مذاکرات با ایران و این لایحه جدید تصویب نشه، ولی امروز من دیدم اعلام کردن پاره از سناتورها که ما قانع نشدیم و احتمال داره هفته‌ای که در پیشه تصویب بشه. ضمن اینکه همینطوری هم ماه مه فروش نفت ایران پایین اومده، اون هم تازه دست چین و هند و غیره هستش که پولش هم به ما نمیدن. بنابراین این مشکل تحریم هایی که آقای روحانی دل بسته اول این رو حل کنه بعد به سراغ مسائل دیگه بره، هم در آمریکا گره خورده و هم در ایران هم که میبینیم چگونه در واقع به گرفتاری خورده و رقبای سیاسی دست به مخالفت زده. آقای نوزد به نظر میرسه با توضیحاتی هم که آقای سازگارا داد و شواهد دیگه که روحانی، دولت روحانی، حجت الاسلام روحانی، اون شور و شوق یا اون اشتیاق یا اون قدرتی رو که اول مدعیش بود که میگفت دست ما باز اختیارات تام داریم، دارن الان رسیده به مرحله‌ای که نه، به نظر میرسه چنین نیست. در روند مذاکرات هسته‌ای با ایران دست بالا و دست بازی رو ایشون نداشت. آقای خاتمی اصحار نظری کرده بود بله که بعضی ها در صددن آقای روحانی رو به شکست بکشونن و جلوش ایستادن و بعد حتی رئیس مجلس هم گفته بود که دوشانه آقای لاریجانی هم که حالا ظاهرن معتدلتر شده روی این مسئله تأثیری کرده بود. بید آقای روحانی یه فرصت خیلی کوتاهی داره، فرصتش خیلی کمه، گفته بود بعد از 100 روز میام گزارش میدم. به گمان من گزارش چیزی نمیتونه بده. یکی از شنوندگان رادیو فردا زنگ زده بود میگه آقای روحانی قول به ما دادی که قیمتها پایین میاد، از روزی که اومدی تخم مرغ اینقدر ترقی کرده، قیمتش رفته بالا. منظورم اینه برای مردم عادی این دوران کوتاه چیزی نیاورده. منم نمیخوام بگم حتما باید میاورد، روحانی خیلی مشکله، تاسکی که ماموریتی که در برابرشه با یک کشور ورشکسته، اقتصاد خالی،
و آدم هایی که با بیشرمی میاد میگه که آقا من مملکت رو با 100 میلیارد گذاشتم برای آقای روحانی، این در این شرایط کارش خیلی سخته و به نظر من به این آسونی هم حل نمیشه مگر معجزه‌ای رخ دهد در ژنو و اینا به توافق برسن و دولت آمریکا و غربی ها بر پایه امتحان صداقت طرفی که هیچ وقت صداقت نداشته اطمینان بکنن، شروع کنن تحریم ها رو برداشتن و الا بر جبین این کشتی هم نور رستگاری نیست. آقای کمتر از یک دقیقه وقت داریم، آیا این کافیست برای اینکه معجزه‌ای در ژنو بشه؟ آقای معجزه نو والا در ژنو که معجزه‌ای نخواهد شد، طبیعتا الان موضع سناتورهای آمریکایی است که ایران بی قید و شرط کلن غنی‌سازی رو متوقف کنه بشه. و NPT الحاقیش رو امضا کنه، بعد اصلا بیاد راجع به تحریم ها صحبت کنه. ایران هم که من غنی‌سازی خط قرمز هم ذخایرش هم خط قرمز هم انتظار معجزه نمیشه داد. آقای روحانی سپاسگزار هستیم، چه بدی داره میکنه؟ بله سپاسگزار هستیم آقای سازگارا در واشنگتن و سپاسگزار هستیم آقای نوری‌زاده عزیز در لندن. ما سپاس بسیار از میهمانان جمعه شب‌های تفسیر شب. به پایان این برنامه میرسیم با امید به فردای بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز البرز، این چهار چند و سبلان و آسمان.